دوستای خوبم سلام. امروز میخوام بهتون طرز درست کردن این سالاد تابستونی ذرت و فوق‌العاده راحت رو یاد بدم. برای درست کردن این سالاد احتیاج داریم به ذرت، خیار، گوجه، پیاز، آب لیمو، روغن زیتون، نعنا، نمک، فلفل سیاه، فلفل قرمز و پودر سیر. من ذرت ها رو خودم پختم، اما شما میتونید از ذرت کنسروی هم استفاده کنید. خیار، گوجه و پیاز رو خرد میکنیم. ذرت ها رو اضافه می کنیم. نمک، فلفل سیاه، فلفل قرمز، پودر سیر، آب لیمو، روغن زیتون و نعنا هم اضافه می کنیم.
خوب با هم مخلوطشون کنید. حالا برای نیم ساعت بذارید توی یخچال و بعد نوش جان کنید. سالاد ذرت شما آماده است. بفرمایید. دوستای خوبم، دوست دارید بازم براتون آموزش سالادهای آسون و راحت بذارم؟ اینو حتما توی کامنت واسم بنویسید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید.